خب بالا میخوایم که ببینیم که دستور القوی یا بیانیه القوی دو وایل چه قسم کار میکنه. دو وایل باز هم یکی از دستورهای القوی است و تفاوت ازی با وایل دری است که ای از جمله پست تست استیتمنت محسوب میشه. به این معنی است که ای اول اجرات میکنه، بادی را لوپ میکنه یا تکرار میکنه و بعدا باز شرط چک میکنه. بیاین که شکل عمومی ازی رو ببینیم. ساختار ازی به قسم است که اول دو میه، قوس باز بسته میشه یا براسیس قوسای بزرگ، یعنی بادی لوپ قرار داره و در آخر میبینیم که خود کاندیشن و یا هم شرط وجود داره. یعنی به معنی است که از بالا اجرا میشه، اول لوپ یعنی قسمت بادی اجرا میشه و بعدا کاندیشن چک میشه. اگر شرط درست بود باز بار دوم بادی اجرا میشه و اگر شرط نادرست بود اتومات پروگرام چه میشه؟ لوپ ختم میشه. بیان که باز هم این مثال کار کنیم. به معنی است که بیان که یک دفعه اول شکل عمومی دو وایل در نظر بگیریم. دو بعدا بادی عظیمه، بادی لوپ در اینجا قرار میگیره و در قسمت وایل قرار داره. وایل هم باید اینجا موضوع کاندیشن مترس که باشه و یک تفاوت دیگه است که اینجا سیمیکالن گذاشته میشه. به این معنی است که وقت این قسمت آخر است. به این معنی است که اگر طور مثال کاندیشن فالس شد اتومات لوپ ختم شد. ما میایم اینجا مثلا بازم یک پروگرام را کار میکنیم که قیمت طور مثال از یک بگیره تا 100 به ما نشان بده. میگیم که انت وای مساویس به یک و در اینجا میگیم که سی اوت، میگیم که سی اوت خب میشه پیام را نداشته باشه. میگیم وای برای ما نشان بده و ببینیم که خب میگیم که وایل نشان بده و در قسمت کاندیشن هم داره. میگیم که تا وقتی که اکس کوچکتر یا مساوی به 100 باشه پروگرام اجرا شد. فراموش نکنیم که در اینجا باز هم موضوع اینکریمنت و دیکریمنت قبلا که خواندید میگیم به اندازه یک واحد اضافه شد. خب میبینیم که کدام مشکلی وجود داره. میگه که x was not declared in the scope. راست میگه. راست ما اینجا y داریم و وقتی که y است باید اینجا y در نظر گرفته شد. پروگرام خود اجرا میکنیم و میبینیم که از 1 تا 100 قیمت میگیره، البته به شکل سطر و اگر خواسته باشیم به شکل ستون یا کالم باشه باز میگیم که بکسلش n و پروگرام اجرا میکنیم. میبینیم که این دفعه به شکل ستون یا کالم نتیجه را نشان میده. خب اینجا ما شما گفتیم که خود دو وایل از جمله دستورهای پست تست است و پست تست که میگیم به معنی است که اول بادی اجرا میشه و بعدا کاندیشن چک میشه. استپ از این را ما شما فهمیدیم چه قسم کار میکنه. دو باید وجود داشته باشه، بعدا بادی اون قسمت که باید لوپ شود یک قسمت است و در آخر چی میشه؟ خود کاندیشن در وجود داره که بچه شد. خب پست تست که میگیم برای یک لحظه بیان که ما شما ایره به قسم میگیریم. میگیم که طور مثال ایره میگیریم که یک باشه و طور مثال میگیم که از یک قیمت بگیره. ایره میشه یک دو داشته باشه، از دو قیمت بگیره تا وقتی که قیمت کوچکتر یا مساوی به یک است و دفعه پلاس پلاس شد. پروگرام خود اجرا میکنه. میبینیم که در اینجا قیمت دو رو به ما شما نشان میده. به این معنی است که شرط میبینیم که از دو آغاز و به طرف یک بیا و هر دفعه پلاس پلاس قیمت پلاس پلاس شد. یعنی شرط ما درست نیست اما میبینیم که نتیجه رو به ما نشان میده. چرا؟ به خاطر از اینکه اول بادی قرار داره یک دفعه برای ما نتیجه رو نشان میده. وقتی شرط چک میکنه که نادرست است یعنی میاد که بار دوم قیمت بعدی هر چیزی که است او رو به ما نشان نمیده. دیگه کدام تفاوتی با وایل نداره. من فکر میکنم که مسائلی که مربوط به وایل میشه اینجا باز هم تقریبا تکرار شد ولی با استراکچر کم متفاوت داره. اگر خواسته باشیم که قیمت دیکریمنت شود مثلا میگیم که از 100 شروع کنه قیمت
و تا وقتی که قیمت بزرگتر یا مساوی به یک نیست، ایره ادامه بده، قیمت ها نشان بده و ایره هم میگیم که پلاس ماینس. به این معنی است که قیمت این دفعه به شکل نزولی میاد، از 100 شروع میکنه، قیمت بالاخره 6 و 5 و 4 و 32 به یک ختم میشه. پس ما میتونیم که عین کاری را که در وایل میکنیم با دو وایل هم انجام میدیم، اما با یک ساختار متفاوت و به اینمی تفاوتی که این پوست تست است. اگر شرط ما فالس یا غلط هم باشه، حداقل بر یک بار نتیجه را نشان میده، پروگرام لوپ میشه و بعدا باز استاپ میشه. این مسئله رو بازم اگر این قسمت با شما اینمی موضوع دیکریمنت نداشته باشیم، اینکریمنت پروگرام خود اجرا بکنیم، باز هم میبینیم که اون قیمت 100 برای ما نشان داده میره به شکل لایتناهی، به خاطر از اینکه شرط ما درست نیست. به این معنی است که 100 قیمت گرفته میره، 100 وقتی نشان داد از این کم و یا اضافه نشده و هیچ وقت 199 نمیشه و اینمی است که پروگرام به شکل لایتناهی انجام می‌یابد. به خاطر نیاز است که وقتی ما شرط خود مطرح میکنیم، شرط باید به شکل درست مطرح شود، در غیر از او کار نمیکنه.